الان اینجا استودیوی نقطه است. من ملیم و اومدم براتون قصه بخونم. کلی لحظه خوب و پر از آرامش رو با هم دیگه رقم بزنیم. ما تو نقطه با هم میخندیم، با هم گریه میکنیم، با هم سر شوق میایم و با هم کوچ میگیم و آروم میشیم. اگر دوست دارید اول قصه رو بشنوید، لطفاً اولین ویدیو رو نگاه کنید. ویدیو قبلی رو حتما ببینید. تا صفحه 16 قصه شازده کوچولو تو ویدیوی قبل خونده شده و من از صفحه 16 به بعد رو تقدیمتون میکنم. بریم با هم دیگه قصه شازده کوچولو از آنتوان دو سنت اگزوپری برگردان احمد شاملوی عزیز رو تجربه بکنیم. تا صفحه 16. شهریار کوچولو بعدها یک روز به من گفت: این یک امر انضباطی است. صبح به صبح بعد از نظافت خود باید با دقت تمام به نظافت اخترک پرداخت. آدم باید خودش را مجبور کند به مجرد تشخیص دادن باباب‌ها از باته‌های گل سرخ که تا کوچولوان عین همن با دقت ریشه کنشان بکند. کار کسل کننده ای هست اما هیچ مشکل نیست. یک روز هم بهم توصیه کرد سعی کنم هر جور شده یک نقاشی حسابی از کار درآرم که بتواند قضیه را به بچه‌های سیاره من هم حالی کند. گفت اگر یک روز بروند سفر ممکن است به دردشان بخورد. پاره‌ای وقتها پشت گوش انداختن کار ایراد ندارد، اما اگر پای باباب در میان باشد گاو آدم میزاید. اخترکی را سراغ دارم که یک تنبل باشی ساکنش بود و برای کندن 3 نهال باباب امروز و فردا کرد. آن وقت من با استفاده از چیزهایی که گفت شکل اون اخترک رو کشیدم. امیدوارم که بتونید ببینیدش. هیچ دوست ندارم اندرزگویی کنم، اما خطر باباب ها آنقدر کم شناخته شده و سر راه کسی که تو چنان اخترکی سرگردان بشود آنقدر خطر به کمین نشسته که این مرتبه را از رویه همیشگی خودم دست برمی‌دارم. میگویم بچه ها هوای باباب ها را داشته باشید. اگر من سر این نقاشی این همه به خودم فشار آوردم فقط برای آن بوده که دوستانم را متوجه خطری کنم که از مدتها پیش بیخ گوششان بوده و مثل خود من ازش غافل بودند. درسی که با این نقاشی دادم به زحمتش میارزد. حالا ممکن است شما از خودتان بپرسید پس چرا هیچ کدام از بقیه نقاشی های این کتاب هیبت تصویر باباب ها را ندارد؟ خب جوابش خیلی ساده است. من زور خودم را زدم اما نتوانستم از کار درشان بیاورم. اما عکس باباب ها را که میکشیدم احساس میکردم قضیه خیلی فوریت دارد و به همین دلیل شور برم داشته بود. شهریار کوچولو، اینجوری بود که من کم کمک از زندگی محدود و دلگیر تو سر درآوردم. تا مدتها تنها سرگرمی تو تماشای زیبای غروب آفتاب بود. به این نکته تازه صبح روز 4 بود که پی بردم. یعنی وقتی که به من گفتی غروب آفتاب را خیلی دوست دارم. برویم فرو رفتن آفتاب را تماشا کنیم. حالا باید صبر کنی. واسه چی صبر کنم؟ صبر کنی که آفتاب غروب کنه. اول سخت حیرت کردی، بعد از خودت خنده‌ات گرفت و برگشتی به من گفتی همش خیال میکنم تو اخترک خودمم. راستش موقعی که تو آمریکا ظهر باشد همه میدانند تو فرانسه تازه آفتاب دارد غروب میکند. کافیست آدم بتواند در 1 دقیقه خودش را برساند به فرانسه تا بتواند غروب آفتاب را تماشا کند. متاسفانه فرانسه کجا و اینجا کجا. اما رو اخترک تو که به آن کوچیکیست همینقدر که چند قدمی صندلیت را جلو بکشی میتوانی هر قدر دلت خواست غروب تماشا کنی. یک روز 43 بار غروب آفتاب را تماشا کردم و کمی بعد گفت خودت که میدانی وقتی آدم خیلی دلش گرفته باشد از تماشای غروب لذت میبرد. پس خدا میداند آن روز 43 غروبه چقدر دلت گرفته بود. اما مسافر کوچولو جوابم را نداد.
روز پنجم با سر گوسفند از یک راز دیگر زندگی شهریار کوچولو سر درآوردم. مثل چیزی که مدت‌ها تو دلش بهش فکر کرده باشه. یک خوبی دقدمه پرسید: گوسفندی که بطه‌ها رو بخوره گلا رو هم میخوره؟ گوسفند هر چی گیرش بیاد میخوره. حتی گل‌هایی رو هم که خار دارن؟ آره، حتی گل‌هایی رو که خار دارن. پس خارها فایدهشون چیه؟ من چی میدانستم؟ یکی از آن سخت گرفتار باز کردن یک مهره سفت موتور بودم. از اینکه یواش یواش بو می‌بردم خرابی کار به آن سادگی ها هم که خیال می‌کردم نیست، برج زهرمار شده بودم و ذخیره آبم هم که داشت ته می‌کشید بیشتر به وحشتم انداخته بود. پس خارها فایدهشان چیست؟ شهریار کوچولو وقتی سؤالی را می‌کشید وسط، دیگر به این مفتی‌ها دست بر نمی‌داشت. مهره پاک کلافم کردم. همینجوری سرسری پروندم. خارها به درد هیچ کوفتی نمیخورن. اونها فقط نشانه بدجنسی گلها هستن. و پس از لحظه سکوت با یک جور کینه درآمد کرد: حرفتو باور نمی کنم. گلها ضعیفن، بیشیله پیله‌ان، سعی میکنن یک جوری ته دل خودشون رو قرص کنن. این است که خیال میکنن با آن خارها چیز ترسناک وحشت آوری میشود. لام تا کام بهش جواب ندادم. در آن لحظه داشتم تو دلم میگفتم اگر این مهره لعنتی همینجوری بخواهد لج کند، با یک ضربه چکش حسابش را میرسم. اما شهریار کوچولو دوباره افکارم را به هم ریخت. تو فکر میکنی گلا؟ من باز هم همانجور بی توجه گفتم: ای داده بیداد، ای داده بیداد. نه، من هیچ کوفتی فکر نمی کنم. آخر من گرفتار 1000 مسئله مهمترم. هاج و واج نگاهم کرد و گفت: مسئله مهم؟ مرا میدید که چکش به دست با دست و بال سیاه روی چیزی که خیلی هم به نظرش زشت می آمد خم شدم. مثل آدم بزرگا حرف میزنی. از شنیدن این حرف خجل شدم. او همینجور بیرحمانه میگفت: تو همه چیز را به هم میریزی، همه چیز رو قاطی میکنی. حسابی از کوره در رفته بود. موهای طلاییش تو باد میجنبید. اخترکی را سراغ دارم که یک آقا سرخروه توش زندگی میکنه. او هیچ وقت یک گل را بو نکرده. هیچ وقت یک ستاره را تماشا نکرده. هیچ وقت کسی را دوست نداشته. هیچ وقت جز جمع زدن عددها کاری نکرده. اون هم مثل تو صبح تا شب کارش همینه که بگه من یک آدم مهمم. یک آدم مهم. این را بگوید و از غرور به خودش باد کند. اما خیال کرد او آدم نیست، یک قارچ است. یک چی؟ یک قارچ. حالا دیگر رنگش از فرط خشم مثل گچ سفید شده بود. کرورها سال است که گلها خار می سازند و با وجود این کرورها سال است که بره ها هم گلها رو می خورند. آن وقت هیچ مهم نیست آدم بداند پس چرا گلها واسه ساختن خارهایی که هیچ وقت خدا به هیچ دردی نمیخورند اینقدر خودشون رو به زحمت میندازن؟ جنگ میان بره ها و گلها هیچ مهم نیست؟ این موضوع از آن جمع زدنهای آقا سرخروه شکم گنده مهمتر و جدیتر نیست؟ اگر من گلی را بشناسم که تو همه دنیا تک است و جز رو اخترک خودم هیچ جای دیگر پیدا نمیشه و ممکن است یک روز صبح یک بره کوچولو مفت و مسلم بی اینکه بفهمد چه کار دارد میکند به یک ضرب پاک از میان ببردش، چی؟ یعنی این هم هیچ اهمیتی ندارد؟ اگر کسی گلی را دوست داشته باشد که تو کرورها و کرورها ستاره فقط یک دانه ازش هست، واسه احساس خوشبختی همینقدر بس است که نگاهی به آن همه ستاره بیاندازد و با خودش بگوید گل من یک جایی میان آن ستاره هاست. اما اگر بره گل را بخورد برایش مثل این است که یک خو تمام آن ستاره ها پتی کنند و خاموش بشوند. یعنی این هم هیچ اهمیتی ندارد. دیگر نتوانست چیزی بگوید و ناگهان حق کنان زد زیر
حالا دیگر شب شده. اسباب و ابزارم را کنار انداخته بودم. دیگر چکش و مهره و تشنگی و مرگ به نظرم مضحک می‌آمد. رو ستاره‌ای، رو سیاره‌ای، رو سیاره من، زمین. شهریار کوچولویی بود که احتیاج به دلداری داشت. به آغوشش گرفتم. مثل گهواره تابش دادم. بهش گفتم گلی که تو دوست داری تو خطر نیست. خودم واسه گوسفندت یه پوزه بند میکشم. خودم واسه گوسفندت یه زنجیر میکشم. خودم بیش از این نمیدانستم چه بگویم. خودم را سخت چلمن و بی دست و پا احساس میکردم. نمیدانستم چطور باید خودم را بهش برسونم یا بهش بپیوندم. دیار اسرارآمیزی است، دیار اشک. راه شناختن آن گل را خیلی زود پیدا کردم. تو اخترک شهریار کوچولو همیشه یک مشت گلهای خیلی ساده در می آمد. گلهایی با یک ردیف گلبرگ که جای چندانی نمی گرفتن. دست و پاگیر کسی نمی شده. صبحی سرکلهشان میان علفها پیدا می شده، شب از میان می رفتن. اما این یکی یک روز از دانه جوانه زده بود که خدا می دانست از کجا آمده. و شهریار کوچولو با جان و دل از این شاخک نازکی که به هیچ کدام از شاخک‌های دیگر نمی‌رفت مواظبت کرد. بعید بود که این هم نوع تازه‌ای از باباب باشد، اما بوته خیلی زود از رشد باز ماند و دست به کار آوردن گل شد. شهریار کوچولو که موقع نیش زدن آن غنچه بزرگ حاضر و ناظر بود، به دلش افتاد که باید چیز معجزه‌آسایی از آن بیرون بیاید. اما گل تو پناه خوابگاه سبزش سر فرصت دست اندر کار خودآرایی تا هرچه زیباتر جلوه کند. رنگهایش را با وسواس تمام انتخاب می‌کرد. سر صبر لباس می‌پوشید و گلبرگ‌ها را یکی یکی به خودش می‌بست. دلش نمی‌خواست مثل شقایق‌ها با جامه مچاله و پرچروک بیرون بیاید. نمی‌خواست در اوج درخشندگی زیباییش رو نشان بدهد. بله، عشوه‌گری تمام و عیار بود. آرایش پرراز و رمزش روزها طول کشید تا آنکه سرانجام یک روز صبح درست با برآمدن آفتاب نقاب از چهره برداشت و با اینکه با آن همه دقت و ظرافت روی آرایش و پیرایش خودش کار کرده بود، خمیازه کشان گفت: تازه همین حالا از خواب پا شدم. عذر میخوام که موهام اینجوری آشفته است. شهریار کوچولو نتونست جلوی خودشو بگیره و از ستایش او خودداری بکنه. وای، چقدر زیبایید! گل به نرمی گفت: چرا که نه، من و آفتاب تو یک لحظه به دنیا اومدیم. شهریار کوچولو شستش خبردار شد که طرف اونقدرها هم اهل شکست نفسی نیست، اما راستی که چقدر هیجان انگیز بود. به نظرم وقت خوردن ناشتایی است. بی زحمت برایم فکری بکنید. و شهریار کوچولوی مشوش و در هم یک آبپاش آب خنک آورده و به گل داده. با این حساب هنوز هیچی نشده، با آن خودپسندیش که بفهمی نفهمی از ضعفش آب میخورد، دل اونو شکسته. مثلا یک روز داشت راجع به 4 خارش حرف میزد. یهو در آمده بود که نکند ببرها با آن چنگالهای تیزشان بیایند سراغم. شهریار کوچولو ازش ایراد گرفته بود که تو اخترک من ببر به هم نمیرسه. تازه ببرها که علف خور نیستن. گل به گلایه جواب داده بود: من که علف نیستم. و شهریار کوچولو گفته بود: عذر میخوام. من از ببرهایش ترسی ندارم، اما از جریان هوا وحشت میکنم. این بود
قصه شازده کوچولو تا صفحه 25. امیدوارم که از شنیدنش لذت ببرین و برای ادامهش ویدیوهای بعدی رو نگاه کنید. حتما ما رو حمایت کنید. اگر ویدیو رو دوست داشتین لایک کنید، سابسکرایب کنید تا با هم یه کلی قصه خوب بخونیم و کلی عشق و تجربه کنیم با هم. اینجا استودیوی نقطه است و من مریم. تا ویدیو بعدی، خدا نگهدار.